با درود، این اتاق فرمان شماره یک ماست در واشنگتن، جایی که برنامه دین تیوی را برای شما از قلب واشنگتن و از استودیوی رویترز پخش میکنیم. من دکتر بهروز بهبودی، مؤسس و مدیر شبکه تلویزیون دین تیوی هستم. من با هدف توسعه اخبار صحیح و فراهم آوردن بستری آزاد اقدام به راه اندازی این تلویزیون نمودم. بیان آزاد و دسترسی به اخبار صحیح و درست متاسفانه همچنان در ایران و خاورمیانه عربی غیر ممکن می نماید. آمده ایم تا بستر مناسب تدارک ببینیم. مردم آزاد منش ایران با صدای رسا عقاید خود را بیان می کنند. بسیاری از ایرانیان خواهان زندگی در جامعه دموکراتیک هستند. جامعه‌ای که کسی با عنوان دیکتاتور، شاه و آیت الله بر آنها به زور حکمرانی نکند. ما می خواهیم مردم ایران بتوانند به رسانه‌های آزاد و بدون محدودیت دسترسی داشته باشند. سفری به سوی آزادی، نظاره‌گر آنچه رخ می‌دهد باشید. شب بخیر. مجموعه وین تی وی را از واشنگتن، پایتخت آمریکا، تقدیم حضور شما می‌کنیم. سازمان گزارشگران بدون مرز در آخرین گزارش خود وضعیت مطبوعات در ایران را در چهارمین رتبه جهنم مطبوعات قرار داده است. آن سه سرزمین فلک زده‌ای که پایین‌تر از ایران قرار دارند کشورهای اریتره، ترکمنستان و کره شمالی هستند. شبتون بخیر. هیلاری کلینتون وزیر امور خارجه آمریکا میگوید در به روی ایران برای آینده بهتر باز است، اما فرایند کنش ها محدود است. نمایشگاه مطبوعات که واقعا به نمایشگاه ضد مطبوعات میشه تعبیرش کرد، در یکی از نامناسبترین فضاها در ایران اخیرا تشکیل شده. بحث مذاکره ایران و اسرائیل موضوعی بودش که امروز نشسته به اصطلاح نشست‌های اتمی ایران رو تحت شعاع خودش قرار داد. می‌بینید که این سریال مذاکرات اتمی همچنان با گره‌های تازه‌ای که می‌خوره ادامه داره و مردم واقعاً در سراسر دنیا منتظرن ببینن که نتیجه‌اش به کجا خواهد رسید. در ماه سپتامبر یک مقام عالی رتبه ایرانی با یک نماینده اسرائیلی به طور مخفیانه ملاقات و در برنامه هسته ای ایران گفتگو داشته. اگر کسی با شما انگلیسی صحبت کنه مشکلی نداریم، ولی به زبان فارسی به شما ممنوع شدید. آره، این خوشگلیش اینه که مثلا زبانهای دیگه، مثل این که مثلا من یه موضع دیگه میگیرم. سازمان عفو بین الملل هم یک اعلامیه در این مورد اعلام کرده و که مهدی کروبی نباید محاکمه بشه. مسابقات فوتبال جام باشگاه‌های اروپا دیشب هم در استادیوم‌های مختلف این قاره ادامه پیدا کرد. تو آینده هم یه قسمت‌های فیلم می‌خوایم بسازیم که زندگی توی ایران نشون بدیم. تیراژی در زبان فارسی به معنای رنگین کمان هست. امشب اپرا داریم. جامعه هنردوست و هنرپرور سان فرانسیسکو بی صبرانه در انتظار یک کنسرت اپرا هست این شنبه.
فن بازیگری، عشق به موسیقی و صدایی که شنونده را مسحور می کند، عواملی بود که رایکا شهابی را سالها پیش از رشته معماری دانشکده برکلی جدا کند و به روی با اعتبارترین صحنه‌های اپرای آمریکا بکشاند. اینه ای چند؟ بچه داده چطه؟ خودت هم خواهی ببینی؟ پدر پدر فوت کرده؟ چی مامانت کجاست؟ خونه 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 نمیری من جا بزرگ شدی سه چی کاره بشی؟ دکتا هیچی شعر ولد نیستی؟ یه دونه هم ولد نیستی؟ نه بخون بول بول میخونه گفتم بول بول دیونه یا بریم بخونه آقا رضای گل گفتم بمون گفتم نترس پر کشیدی از این قفس آروم بخواب راحت بتاب رو بال سرخ هم نفس بمیذاریم خاموش بشه ستاره ای تو آسمون به یادتون راهی میشیم توی خیابون نترسید نترسید ما همه با هم هستیم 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 های بچگیش به خاطر آزادی بود دوباره من دوباره تو دل را به یک دریا زدم